خب، نظریه فروید درباره رشد روانی جنسی میگه که ما وقتی بزرگ میشیم از 5 مرحله خیلی مهم عبور میکنیم. انرژی جنسیمون که فروید اسمش رو گذاشته لیبیدو، تو هر مرحله روی یک قسمت خاص از بدن تمرکز میکنه. مرحله دهانی، مقعدی، آلتی، نهفتگی و تناسلی. اگه تو هر کدوم از این مرحله ها تجربه بدی داشته باشیم، ممکنه بعداً تو بزرگسالی یه جاهایی گیر کنیم و مشکلاتی مثل اضطراب، اعتیاد، وابستگی زیاد یا حتی افسردگی پیدا کنیم. مرحله دهانی از تولد تا حدود 1 سالگی. تو سال اول زندگی ما دنیا رو بیشتر با دهنمون کشف میکنیم. بزرگترین لذتمون از مکیدن سینه مادر یا شیشه شیر بود. چالش اصلی این دوره زمان از شیر گرفتنه. هانس رو آروم و بدون استرس از شیر گرفتن، ولی مادر ارنست فقط 4 ماه بعد از تولد از شیر گرفتش. خیلی زوده. و آیدا رو هم اغلب تنها میگذاشتن. وقتی گرسنه میشد فقط گریه میکرد. نتیجه هانس بعداً آدم سالم و مستقلی شد. ارنست یه ضربه روحی خورد و تو مرحله دهانی گیر کرد. برای همین همیشه آدامس میجوه تا جبران کنه. آیدا هم کل عمر دنبال تحریک دهانی میگرده و شخصیتش وابسته و گاهی دستکاری کننده شد. مرحله مقعدی 1 تا 3 سالگی. اینجا تمرکز روی کنترل ادرار و مفعوله. یاد میگیریم چطور از لگن استفاده کنیم. والدین هانس هر تلاشش رو تشویق میکردن و با حوصله بهش زمان میدادن. ولی والدین ارنست خیلی زود و با فشار شروع کردن و حتی تنبیهش میکردن. والدین آیدا هم کلاً بیخیال بودن. هیچ آموزش جدی ندادن. نتیجهش چی شد؟ هانس شخصیتی متعادل و منظم پیدا کرد. ارنست شد آدمی خیلی کنترلگر، خسیس و وسواسی. آیدا برعکس، شلخته، بی‌نظم و گاهی سرکش شد. مرحله آلتی یا فالیک 3 تا 6 سالگی. اینجا انرژی میره روی اندامهای تناسلی. تازه داریم تفاوت دختر و پسر رو کشف میکنیم. برای پسرها تقارض اصلی رقابت با پدره که بهش میگن عقده اودیپ. ارنست و هانس دوست داشتن مادرشون فقط مال خودشون باشه، ولی میترسیدن پدر تنبیهشون کنه. فروید به این ترس میگه اضطراب اخته شدن. آیدا هم حسادت به آلت تناسلی داشت. فکر میکرد اون کلید قدرته. پدر هانس تو این دوره خیلی حضور داشت و هانس با همزاد پنداری با پدرش مشکل رو حل کرد و بعداً رابطه سالمی با هر دو جنس داشت. ولی پدر ارنست غایب بود. ارنست حس مردانگی قوی پیدا نکرد. گاهی نسبت به زنها پرخاشگر شد و مدام با مردای دیگه رقابت میکنه. آیدا هم این حسادت رو تا آخر عمر نگه داشت و یه حس حقارت نسبت به مردا پیدا کرد. مرحله نهفتگی 7 تا 13 سالگی. اینجا انرژی جنسی یک کم عقب نشینی میکنه، بیشتر صرف یادگیری مهارت‌های زندگی میشه. فراخود قوی تر میشه و ما با ارزش‌های جامعه و دوستامون خیلی همزاد پنداری میکنیم. هانس کلی سرگرمی پیدا کرد، ارنست عاشق درس خوندن شد، آیدا کلی دوست پیدا کرد. تو این مرحله تقارض خاصی نیست و هر 3 تا آخر عمر از این مهارت‌ها سود بردن. با هیجان و در نهایت مرحله تناسلی از بلوغ تا آخر عمر. دوباره میل جنسی فعال میشه و به شریک جنسی علاقه‌مند میشیم. حالا باید تعادل بین خواسته‌های غریزی و قوانین جامعه رو پیدا کنیم. هانس که تقریباً بدون ضربه بزرگ شده بود، خود قوی ساخت. تو کار منظم بود، رابطه عاشقانه خوبی داشت و زندگی جنسی رضایت بخش. ارنست بیشتر از فراخودش پیروی میکرد. خواسته هاشو سرکوب کرد و ممکنه یه سری انحرافات پیدا کنه.
آیدا هم خود و فراخود ضعیفی داشت، خواسته‌هاش از قوانین و احساسات دیگران مهمتر بود. خودخواه شد و خیلی احساس گناه نمی‌کرد. برای اینکه این نظریه رو بهتر بفهمیم، باید بدونیم فروید خیلی روی ناخودآگاه تأکید می‌کرد. میگفت ما یه بخش ناخودآگاه داریم که همه خاطرات دوران کودکی و تجربیات قدیمی رو نگه می‌داره. حتی اگه خودمون یادمون نیاد، این خاطرات به صورت ناخودآگاه روی رفتار روزمره ما تأثیر می‌گذارن. ذهن رو مثل کوه یخ تصور می‌کرد. قسمت زیر آب، نهاد یا اید، دنبال لذت فوری. قسمت روی آب، خود و فراخود. بچه‌ها اول با نهاد زندگی می‌کنن. حدود 7 سالگی فراخود شکل می‌گیره. و تو نوجوانی خود سعی می‌کنه تعادل برقرار کنه. زیگموند فروید بنیانگذار روانکاوی بود. میگفت با حرف زدن و بیرون کشیدن این خاطرات دردناک میتونیم از مشکلات روانی خلاص بشیم و زندگی سالمتری داشته باشیم. توصیه‌اش این بود که به جای جنگیدن با عقده هامون باهاشون کنار بیاییم، چون اونا واقعاً بخشی از وجودمون هستن. خب، شما درباره این نظریه چی فکر میکنید؟ به نظرتون یه بخش‌هایش درسته؟ واقعاً تجربیات بچگیمون تا این حد تأثیر داره؟ خوشحال میشم نظرتون رو زیر همین ویدیو بخونم. ممنون که تا آخر همراه ما بودید. مراقب خودتون باشید.